استاد سلام علیکم. سلام علیکم. سلام مخلصم آقا ارادت. خیلی چاکر. عدن جان با من بیا تو. نه بیا جان من. برو برا. بیا با من. دیده نمیشم. سلام علیکم دوستان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. خب یکی دو دقیقه رو صبر کردیم که بقیه بچه هم اضافه بشن. یه دقیقه دیگه صبر میکنیم. بسیار عالی. به به آقای اردن آقا سلام علیکم. خیلی چاکرم. آقا کجا سرد آلودگی هوا. ظهر امروز گرما اردلان. بابا ظهر خیلی سرد. دم خونه شما خوب سرد بوده. اینجا از آقا آره من خیلی جالبه که آلودگی هوا طوریه که میدونی که 160 همیشه به کلاس ها میگم میگم 160 یعنی که آقا اوضاع خیلی خرابه 170 یعنی تعطیلی 180 یعنی ترک اون محل ما 184-5 میرسه من به بچه ها میگم عشق کن بابا حال کن نفس بکش 184 این حرفا رو نداره که خوبیش اینه که هر چی هم که میکشیم میره این تو ریامون کل جدول تناوبی رو ما الان داریم هر چی بگیم صبح داریم گوگل داریم نیتروژن و کربن آقا یه سلام خیلی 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 ویژه بکنم به رفقای کنکوری 1401 و امیدوارم که اولین قدم ما برای کنکور 1401 که لایوامون هستش طبق روال سالهای گذشته امیدوارم که بچه ها از این لایوها استفاده بکنن خدا رو شکر لایوها سیو شده سال گذشتهش تمامیش وجود داره و تطابق سوالها که با حالا چه توی کنکور سراسری چه توی امتحان نهایی اومده بوده دونه دونه شو ما با هم دیگه بررسی کردیم بچه ها هنوز دارن به اضافه میشن بله خوش اومدن یک مروری کنیم نیم سال اول چند تا درس داره چه مباحث آنچه گذشت بگیم تا بچه ها برسن و انشالله شروع بسیاره ببینید ما توی فصل اول ما دو تا فصل رو که داریم برای نیم سال اولمون فصل اول که دو تا مبحثه الان یه دونه صابون ها و شوینده هاست یکی دیگه هم چیه؟ یکی دیگه هم بحث اسید و بازه ما خیلی از بچه هامون گیر دارن توی اسید و باز صابون جامد و مایه منو به چالش نکش. حالا اگر دانش آموزی مثلا اگر دانش آموزی توی بحث صابون‌ها گیر داشته باشه من فکر می‌کنم امروز کاملا بررسی میشه. من قراره هم تستی رو بگم و هم تشریحی رو بگم. غالبش تشریحی روی بحث چی؟ روی بحث امتحانات بچه‌ها. آقا خداوکیلیش کاری ندارم. من از طرف بچه ها یه طرفداری میخوام بکنم از بچه ها خودش بعد دو سال امتحان نهایی یهو اعلام کنن یه ذره بیمعرفتیه یعنی حداقل یه ذره حضوری میشد یه ذره مدرسه بچه ها میرفتن یه ذره با این بحث حضوری بودن اصلا دانش آموز اصلا وقتی اومده حساب بکن دیگه دهم و یازدهم که آنلاین بوده یهو اصلا نشسته متوسطه دو یعنی اصلا میز و نیمکت متوسطه دو رو ندیده اصلا رفیقای متوسطه دوش رو ندیده بعد از این تایم اومده یهو مثلا اعلام کردن حضوریه به نظر من امیدوارم که مدارس هم رعایت بکنن و یه مقداری مرا معرفت به خرج بدن و هوای بچه‌ها رو بیشتر داشته باشن اما ما برای این داستانا نیومدیم اومدیم که سخت‌ترین سوال‌ها هم اگر بهمون دادن رو بررسی بکنیم اردلان من سعی کردم یه کاری بکنم سعی کردم که حسم اینه حالا ببین الان من اینو میگم یه موقع معلم‌های شیمی ممکنه توی لایو ما باشن نه این سوالشون عوض کنن حسم اینه که سوالای امتحان ترم اول هم تیپ و قالب امتحان نهایی سال پیشه یعنی میان سال گذشته رو از اون فصل 1 و 2 رو برمی‌دارن میان در قالب سوال به بچه‌ها میدن این نظر منه ولی خب همه اینا محتمله و ممکنه که هر مدرسه متفاوت باشه مثلا ما خودمون تو مدرسه خودمون میتونیم کنیم بچه‌ها رو حالشون رو می‌گیریم آره شوخی می‌کنم خب آقا شروع کنیم بریم ببینیم چه خبره ما توی بحث شوینده ها ببینید بچه ها از صفحه اول که ما شروع میکنیم میایم جلو
رفقایی که اینو قبلش من بگم، رفقایی که تا الان یعنی توی کلاس‌های بنده بودن و هستن و به قول معروف گفتنی کلاس داریم ما با هم دیگه که همراه ما هستن، رفقایی که تازه اولین بارشون هستش که توی کلاس بنده توی جلسه بنده نشستن، امیدوارم که از اینجا به بعد همراه و همسو با ما باشن، انشالله اتفاقات خوبی براشون قرار رقم بخوره. ما در مورد شوینده ها صحبت میکنیم. اول از همه صحبت میکنه راجع به امید به زندگی. دو تا نمودار داریم راجع به امید به زندگیه. میگه امید به زندگی توی هر کشوری متفاوته، امید به زندگی توی مناطق برخوردار بیشتره، امید به زندگی توی ایران با یک کشور دیگه مثلا هلند و مثلا آلمان و اینا متفاوته، امید به زندگی اینجا خب طبیعتا خیلی بیشتره. آقا چرا میخندی؟ الان با همین لایو میگیرن میبرنمون، بعد وقت بازم میخندی شما، خودت هم ندیدم. حالا اینو جدی، امید به زندگی بچه‌ها توی هر کشوری متفاوته، توی هر شهر یک کشورم متفاوته، توی نواحی برخوردار امید به زندگی فرق داره. لایو سیو میشه یا سیو نمیشه؟ سیو نداریم. پس من مجبورم که طبق قبلی‌ها یه ذره تون تون نگم، یه ذره آهسته‌تر بگم که بچه‌ها اینی بسیار عالی. خب میان راجع به صابون صحبت میکنه. قبل از اینکه راجع به صابون صحبت کرده، یه شکلی دارم بچه‌ها توی خود را بیازمایید، کتاب درسی لطفاً بغل دستت باشه، قشنگ اینا که دارم میگم از صفحه اول بیا جلو، یه خود را بیازمایید دارم بچه‌ها که راجع به اسیدهای چرب صحبت میکنه و استرهای بلند زنجیر. اسیدهای چرب، من اینجا یه دونه صفحه باز بکنم. اسیدهای چرب بچه‌ها آر سی دوگانه اکسیژن یگانه اوهاشه، به این میگن اسید چرب. حواسم جمع باشه وقتی بهش میگن اسید چون عامل اسیدی داره، وقتی بهش میگن اسید چرب چون این آر متصل به کوهش گروه کربونی بلند زنجیریه، یعنی گروه کربونیش تقریبا 13 تا 14 تا به بالاست. درست میگم آقا؟ ما داریم در مقابل شما چای کردیم. خب پس این گروه کربونیه، پس این میشه چی؟ این میشه گروه عاملی کربوکسیل یا همون اسیدی. خب بچه ها دنبال این نیستن اینجا درس یاد بگیرن، نردارن، دنبال اینن که سوال ببینن، درسته؟ ما هم به خاطر همین یه چند تا نکته، آره ما چند تا سواله باحال اومدیم جدا کردیم با هم دیگه بررسیش میکنیم، شک نکن که میبینی توی امتحان. استر بلند زنجیر هم بچه ها ما جز اسیدهای چرب در نظر میگیریم. اما میرسیم به یه بحثی که یه جدولی داری توی دو سه صفحه بعدش، یه جدولیه میگه آقا مخلوط‌ها دو دستن، مخلوط‌ها یا همگنن یا ناهمگنن. پس من حالا اینجا توضیح بدم، مخلوط‌های ما یا همگنن، بهشون میگن چی؟ محلول. خب اینجا یک نواخت پخش شدند، علاوه بر اینکه یک نواخت پخش شدند دیگه چه داستانی دارن؟ آها نور رو عبور میدهند، شفافن، از کاغذ صافی عبور میکنن، احسن، پایدارن چون تهنشینم نمیشن. این از بحث همگن ها. خب آقا ذرات سازنده همگن ها یا محلول چیه؟ یون و مولکوله. یعنی ذرات سازنده محلول اگه ازت پرسید میگی چی؟ یون و مولکوله. ذرات سازندهش ذرات سازنده. خب اما توی بحث ناهمگنا دو دسته تقسیم میشن، یا کلوئیدن یا سوسپانسیونن. خب اگر کلوئید باشن، کلوئیدها بچه‌ها، کلوئیدها بگو، کلوئیدها تهنشین نمیشن پس پایدارن، دیگه نمینویسم ها، کلوئیدها تهنشین نمیشوند پس پایدارن. جدول رو اگه پر نکردی الان میتونی پر کنی. نور را پخش میکنن، درسته؟ عبور نمیدن، نور را پخش میکنن. دیگه چی؟ چه ویژگی داره؟ کدرن. احسن، یه مثال برای کلوئید بگیم چیه؟ مثل شیر، مثل ژله، مثل چسب، مثل رنگ های پوششی. بله احسنت. حالا ذرات سازنده کلوئیدها چیه رفقا؟ توده های مولکولیه. خب حواستمون جمع باشه، الان چه تعدادی هستیم مردان جان؟
بسیار عالی. 1200 تا این. خب خیلی خوبه. توده های مولکولی از یونو مولکول طبیعتاً چیان بزرگترن از نظر سایزی. اما بریم سراغ چی؟ سراغ سوسپانسیون. سوسپانسیون به طور یک نواق پخش نشده. یه مثال بزنیم. خاک شیر، شربت معده، خاک شیر رو هم نزنی تهنشین میشه. تخم شربتی؟ بله بله. اینا تهنشین میشن. چون تهنشین میشوند بهشون میگیم ناپایدارن. ناپایدارن. تهنشین میشوند. ذراتشون چیه؟ آقای اردنان خان شما که این شربت رو اوکی باش. چیه؟ بگو سوسپانسیون چیه؟ ذراتش چیه؟ ذرات ریزمادن. حله. پس ذرات ریزماده خودش سایزش از توده‌های مولکولی بزرگتره، توده‌های مولکولی هم از یونو مولکول بزرگتره. حله. خب ذراتش نسبت به خاک شیر بزرگتره. بله. خب آقا بریم چند تا سوال با هم دیگه چند تا سوال حل بکنیم بهتره به نظر من. بذار قبلش این صابونم به بچه‌ها بگم بعدش بریم سراغه. آقا یه صابون خورنده هم داریم به بچه‌ها بگم. آها اون صابون خورنده ها خیلی خطرناکه. مثل اسیدا و بازها فوق‌العاده خطرناکه. آقا بریم سراغ صابون. صابون R C O O N I صابون جامده. این صابون جامده. بله احسنت. بسیار عالی. بله احسنت. صابون جامد سی او اوش میشه بخش اینو منفی مثبت میذارم. این میشه بخش قطبیش. میشه بخش آب دوستش. این میشه بخش ناقطبی. و میشه بخش آب گریزش. حالا دقت داشته باشید بچه ها. صابون هم بخش قطبی داره که تو آب حل میشه. یه جدولی هم داری دو سه صفحه اول اتیلن گلیکول و اوره رو معرفی کرده. مهمه که میگه تو آب حل میشود، اوره هم تو آب حل میشود چون قطبیه. اینو دقت کن. صابون هم از یه سمتش میتونه توی آب حل بشه، از سمت قطبی سی او او، از سمت آرش توی چربی حل میشه. پس صابون تو آب حل میشه، تو چربی هم حل میشه. صابون جامد به این صورتی که الان داری میبینی. این بخشو بهش میگن بخش چی؟ میگن بخش کاتیونی. این بخششو میگن آنیونی. خب این از صابون جامد. صابون مایع R C O O K و R C O O N ها شهاره یه بار مثبت. حواسمون جمع باشه به اینا میگن صابون مایع. خب دوباره این همینه قطبی ناقطبی بودنش، آنیونی کاتیونیش این همینه. خب بریم سراغ چی؟ بریم سراغ چند تا ویژگی از این صابون ها بگیم. آقا صابون مراغه صابون ایرانیه که 150 سال عمر داره. ایرانی از اول صابون. آفرین احسن. اینوریش میکنیم دقیقا برمیگرده. آره بچه ها الان میگی اینا رو نمیدونن واقعا. ولی آفرین. دقیقاً. حالا یه چیز دیگه بگم. ببینید به صابون میان گوگرد اضافه میکنن، میشه صابون گوگرددار. که صابون گوگرد داره برای جوش و قارچ پوستی خوبه. بهش کلور اضافه میکنن برای خاصیت ضد عفونی کنندگی. حالا یه چیزی رو بچه‌ها یادتون باشه، این نکته مهمیه. عوامل مؤثر بر قدرت پاک‌کنندگی. عوامل مؤثر بر قدرت پاک کنندگی. احسن. دما، نوع پارچه، نوع صابون دیگه، نوع آب دیگه. نوع آب یعنی چی؟ نوع آب مثلا شما میری آقا آفرین میری لب دریا یه ذره آب برمیداری، اون آب سنگینه دیگه، میخوای صابونه رو توش کف ایجاد کنی، کف نمیده، کفش کم، کف نمیشه. آفرین.
چرا؟ چون آب سخته. چرا؟ چون تو آب‌های سخت یون‌های منیزیم و کلسیم وجود داره، بهش میگن آب سخت. حالا کف نمی‌کنه. دما رو ببریم بالاتر، قدرت پاکنندگی بیشتر میشه. دما بالاتر، قدرت پاکنندگی بیشتر میشه. بیشتر کف میکنه. چرا؟ چون کلن دما باعث افزایش واکنش ها میشه. احسن. حالا نوع پارچه. آقا اگر من لباسم نخیه، لباس شما اگر پلی‌استریه، اگر یه چیزی رو لباس من بریزه، چربی بریزه روی لباس من، که نخیه راحت‌تر پاک میشه تا شما که پلی‌استری، چون شما ناقطبی من قطبیم. حله. از یه نظر دیگه نوع صابون، صابونه آنزیمدار راحت تر پاک میکنن تا اونایی که آنزیم ندارن، بدون آنزیمن. دیگه گفتیم دیگه، نه؟ بله گفتیم. دقیقه اونا آنزیم دارن. تبلیغ نکنن. چقدر گرفتی تبلیغ کنی؟ خب آره. شامپو تخم مرغی چی؟ شامپو تخم مرغی ها خیلی بو بالی داره. واقعا هیچی هم آیدو نمیشه. آقا پس این از صابون ها. یه مقداری هم صابون هایی هم داریم بهش میگم پاک کننده غیر صابونی. یه دقیقه اینجا نگاه کنید بچه ها. R S O C N A به این میگم پاک کننده چی؟ غیر صابونی. این آفه حلقه بنزن داره، اینم که آرش گروه کربونیه، اینم سولفوناته. به این میگم بخش کاتیونی، به این میگم بخش آنیونی، به این میگم بخش ناقطبی و این به این میگم بخش قطبی. آره حالا اینو برای بچه ها میفرستین یا نه؟ خود جزوه رو بهشون میدید. رفقا توی کانال خود من هم میتونید عضو بشید که پادکست ها رو هم ببینید اونجا. ما یه سری پادکست ها داریم برای بچه ها آماده میکنیم برای امتحان ترم اول تو کانال تلگرام چاکرتم، تو پیج اینستاگرام حالا آدرسش هستش اینجا، میتونیم بریم ببینیم که حتما حتما مورد استفاده ترم اولتون قرار بگیره. آقا این خوبه، بسیار عالی. آقا این اردلان جان، این صابونه پاک کننده غیر صابونیه؟ این غیر صابونیه؟ الو این غیر صابونیه؟ غیر صابونیه؟ تو آب سخت هم کار خودشو میکنه. میگه آب سخته، میگه به من باش. دریا میگه باشه، کف میکنه. کف میکنه اصلا. آفرین. این غیر صابونی همه جا کف میکنه. حالا میشه برای خودمون هم استفاده کنیم؟ چرا نمیشه؟ پاک کننده غیر صابونی بریم بخرین از این بعد به جای صابونی. حالا یه چیز دیگه، یه نکته دیگه ببینید بچه، اینم بهتون بگم، این غیر صابونی طی واکنش های پیچیده به دست اومده ها، نه واکنش های ساده. رفقای کنکوری نکته‌ای که دارم میگم بنویس. اگر کنکوری هستی و میخوای کنکور بدی، این جلسه به درد نمیخوره که نکته بنویسی. نگاه کن اینجا رو. بریم سراغ چند تا سوال. آره. قطبی ناقطبی رو بگید شما، ارجاشو بدید توی کانال بنده، چون وقت میگیره ازمون. بیان تو کانال فیلماش هست. الان اینجا پیج اینستاگرام من اینجاه. این پیج اینستاگرامه. سینا دات ترکیان. میتونن توی پیج سینا دات ترکیان برن. اونجا لینک کانال توی اون قسمت بیو بهش میگن دیگه. بایوگرافی. آره اونجا هستش. خب. آقا بریم. میگه قدرت پاک کنندگی صابون به عوامل گوناگونی ماننده. شما که صابون رو میشناسی، نوع پارچه، مقدار صابون، نوع آب، نوع پا دیگه چی؟ احسن. و دما بستگی دارد. البته جاخالیه که الان اینجا میبینید باکس آورده بوده ها، یعنی قرار نبوده که بچه از خودشون بنویسن، یه باکسی داده بوده، من سخت‌ترش کردم سوالا رو. آها، یعنی باید انتخاب کرد. آفرین. آره انتخابی بوده. خب آقا آب و عسل بچه ها یک مخلوط همگنه. چرا؟ اینو گوش بده. چون توانایی پخش نورا همگنه اردلان، پخش نمیتونه بکنه که، عبور میده، ندارد. درسته؟ ناهمگن بود که پخش. آفرین. دقیقا. ولی شما مثلا آب و عسل اینجوری هم بزنی، آب و عسل اصلا نداریم؟ آب نداریم؟ عسل. آها عسل یه ذره نداری. آقا این آب و عسل رو که هم میزنید، شما اگه نور روشن کنی عبور داده میشه ازش. حله؟
خب چرا؟ اگه گفتی چرا؟ چرا عسل عبور داده میشه؟ حل شده دیگه. چرا چی داره عسل؟ اوهش داره. آفرین. اوهاش زیادی داره. گروه عاملی هیدروکسیل داره. خب برای زدودن رسوب تشکیل شده بر دیواره سماور، آقا ما دیواره سماورمون اگر رسوب تشکیل داده باشه میتونم میتونیم بشوریم؟ نه. با غیر صابونی میتونیم بشوریم؟ پاکننده خورنده. پس پاکننده خورنده بعد استفاده بکنیم. درسته؟ پاکننده خورنده مثل چی؟ مثل اسید، مثل باز. تونتون دارم میگم؟ اگه تونتون میگم بهم بگو. خب که توانایی واکنش آلاینده ها را داشته باشه. چیزی بهت بگم، الو، پاک کننده صابونی و غیر صابونی، بنویس صابونی و غیر صابونی برهم کنش داره، پاک کننده خورنده علاوه بر برهم کنش واکنش هم داره. یه بار دیگه چک کنیم، صابونی و غیر صابونی چی داره اردلان جان؟ برهم کنش داره. پاک کننده خورنده علاوه بر برهم کنش واکنش هم داره. احسنت. چیه؟ ببین وقتی میگم برهم کنش داره، مثل این میمونه که یه لکه چربی الان افتاده روی لباس من. خب این صابونه دو تا بخش داره دیگه، یه بخش قطبی یه بخش ناقطبی. میاد دست چربیه رو میگیره میگه داداش بیا اینجا، از بخش ناقطبیش. آفرین. به آبم میگه داداش من حواسم به تو هم هست، من قطبی هم دارم ها، نگران نباش، من بخش قطبی میاد سمت تو، بخش ناقطبی میره سمت تو. آفرین. اینا رو تو هم میبره چیکار میکنه؟ پخش میکنه، یعنی چربیه. آفرین. اردلان روغن، ببین اینو میبینن ها، اینو میبینن بچه ها، یعنی فردا احتمالا میبینن. یادت چقدر میگفتیم اینجا بچه ها میبینید ها، خدایی برق باد گذشت. آقا چرب، روغن، آب، صابون کلوئید میشه. روغن، آب، صابون کلوئید میشه. حالا ویژگی کلوئید هم دیگه میدونی دیگه. خب ذرات سازنده مخلوط سوسپانسیون چیه؟ بله ذرات ریز ماده. بریم از ذره جلوتر. آره تودهای مولکولی برای کلوئید بود، یونو مولکول هم برای محلولا بود. آقا خانوم اگه الان وارد پیج شدی، اگه الان داری لایو رو میبینی، حتما پیج رو فالو کن، سینا دا ترکیان، که تو کانال تلگرام ولت نمی کنیم تا برای امتحان ترمت هم ما پادکست میذاریم توی کانال، کانال هم توی بیو هستش. بریم سراغ این شکله. آقا از این شکله چی متوجه میشیم؟ این ظرف دوم نورا عبور داده، دمت گرم. ظرف نورا پخش کرده. یه بار دیگه ظرف یک رو رفقا ببینید، نور عبور داده شده، قطعا چیه؟ ناهمگه. محلوله، نور عبور داده. بله. این چیه؟ این الان یا کلوئید یا سوسپانسیون. آره بخونیم کدام ظرف حاوی کلوئید است، کدوم حاوی کلوئیده؟ ظرف یک. علت پخش نور توسط ذرات ماده موجود در ظرف یک چیه؟ چرا پخش شده؟ به خاطر توده های مولکولیشه. علتش به خاطر توده های توده مولکولی که داره، میخوره به توده مولکولی، نور رو پخش میکنه. نور میخوره، نور رو پخش میکنه. ماده موجود در کدام ظرف یک مخلوط همگنه؟ ظرف دو. اینا خرداد بوده ها، یعنی رفقای ما ببینن خرداد اینا اومده، ترم اول که قند و نباته. شکلات آه. خب ژله کدوم میتونه باشه اردنم؟ ژله؟ آره من میزنم پخش میشه. آفرین آفرین آفرین، نور میزنی پخش میشه. آفرین. پس چیه؟ ظرف یکه. درسته؟ احسنت. آخر این لایو ما رو به فنان علی زاده بات. خب بریم سراغ بعدی. اینا الان بهتون میگم. آقا تازه اردن انجام گفتید آدرس کانال رو بگی، اینجا هم آدرس کانال هست. آقا فانش نمیم خب دیگه خیلی داری فانش میکنه. نه اوکی حل. آقا یه بیا با هم دیگه
بچه های سودان دارن که اومدن یه فیلم کمدی دارن میبینن. آقا یه دقیقه اینو ببین، این شکل یکه چیه عزیز دلم قربونت بشم، این یکه چیه شکل یک؟ بنویسن بچه ها اسید چرب. این چیه؟ آفرین، استر سنگینه، همون تریگلیسیریده. این چیه؟ صابونه. ان آ داره، ان آ رو ببین، صابونه دیگه، صابونه جامده، جامده. خب مایش کا داره، انهاش شاره یه بار مثبت. احسن، آمونیوم. بله دقیقا. آقا گفته چربی ها مخلوطی از کدام دو ترکیبه؟ کدوم یکی از ایناست؟ چربی مخلوط کدومه؟ شکل یک، شکل دو. یعنی چربی، اسید چرب و استر بلند زنجیره. حالا یه سوال بپرسم، بفهم جدایی از مخلص، حالا این سوال فرق میشه، ولی خب برای ساخت یه سری لوازم آرایشی از چربی ها استفاده میکنن، درسته؟ خب بعد به خاطر همین، یعنی تریگلیسیرید. آها آها آها، آره آره آره، حالا یه اسید چرب، آره مثلا چیزی میگن آفرین. الان حتی بعضی موقع تو همین داستان کرونا هست، این الکلی که میزنیم به دستمون توش بعضی موقع گلیسرین هم میزنن، درسته؟ چون این خشکی دستو از بین ببره، آره داغون میکنه دیگه. دقیقاً. آقا ب میگه کدام ساختار من به اسید چرب، اسید چرب نوشتیم یک. میگه نیروی بین مولکولی در قالب در ترکیب دو از چه چیزیه؟ بچه‌ها یادتون باشه نیروی قالب، نیروی بین مولکولی قالب هم در اسید چرب، رفقای کنکوری، هم در اسید چرب، هم در استر بلند زنجیر واندروالسیه، چون ناقطبیان واندروالسیه. پس چیه؟ واندروالسیه. چرا؟ چون ناقطبیان. حالا کدام ترکیب در آب حل میشه؟ الان کدوم یکی از این سه تا تو آب حل میشه؟ سه صابون دیگه. احسنت. صابون. چون صابونه بخش قطبی دارد، بخش ناقطبی هم دارد. ناقطبیشون غالبه. نه، قطبی هم داره. این آفرین. ببین اگه ازت بپرسم بخش قطبی چیه میگه این بخشه. این گویها. اینا میشن قطبی. این گویها به خاطر وجود اوت اینجوری میکشن. گروه عاملیشونه. به خاطر گروه عاملشون، بله، COO، به خاطر COO هاش یا COO. آقا بریم، بریم جلوتر. اینو اصلا نگاه کنیم، یه ذره سرعتمون بیشتر کنیم. اینو بچه‌ها نگاه کنید. مثلا گفته این پاکوانده ها صابونی یا غیر صابونیه؟ تابلو، غیر صابونی. چرا؟ حلقه بنزن داره، سولفونات داره. دیگه من نمی‌دونم چرا شو. آیا این پاکننده در آب سخت خاصیت پاکننده‌شو حفظ میکنه؟ 100%. بله. آفرین، دقیقاً. چرا؟ این چرا هم داره. دیگه نمیتونن بچه‌ها بنویسن چون خوب کف میکنه که. چون بعد بنویسن معلمشون معینه میگه آ چیو خوب کف میکنه. امتحان دارن. چرا؟ چون که میاد این حلقه بنزن و این کلاً با یونهای موجود تو آب سخت واکنش نمیده. آره دقیقا همون. الان این کارا خودشون با واردن اصلا میدونن چی به چیه. آره آقا اینو نگاه کن، میگه از بخش آ یا بی کدوم آب گریزه؟ اولی که بخش آ رو با هم گرفته، اردلان یه سوتی بزرگ بوده اصلا باید جدا میگرفته. خب اما کدوم آب قطبی؟ من اس او سه یا منفیه؟ آره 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 آره، بخش قطبی اس او سه بار منفی. این میشه بخش آب گریزش یا همون بخش ناقطبیش. خب این آن مثبتش بخششه؟ کاتیونیشه. کاتیونیشه. آره، نه قطبیه نه ناقطبیه، بخش کاتیونیه. ولی اون اس او سه بار منفیه، اس او سه بار منفی بخش قطبیشه. این بنزنه با هیدروکربونه بخش ناقطبیشه. خب بریم. میگه درستی نادرستی. آقا اینو دیگه من انتظار دارم شما جواب بدی. میگه ذرای موجود در محلول درشت‌تر از کلیده؟ نه. چرت و پرت داره میگه. غلط. چرا؟ چون ذرات رو الان سایزشو گفتیم. بعد تودای مولکولی که مال کلیده بزرگتر از محلول ها که یون و مولکوله. غلط.
میگه به پرسشه جواب بدیم. میگه علت همین الان گفتم، علت افسودن ماده شیمیایی کلوردار به صابون، احسن، ضد عفونی و میکروب کشیه. بهترین تایمش استفادهش همین تایم کرونا. دو تا عامل مؤثر بر قدرت پاکوکنندگی صابونا، دما، نوع آب، نوع صابون، احسن. یک تفاوت در فرمول ساختاری صابون جامد و صابون مایع. آفرین، این کاتیونش انا مثبت داره، این کای بار مثبت داره. احسنت، بسیار عالی، بسیار. قند و نباته بابا، قند و نباته. اینجا رو ببین، اینجا رو ببین رفیق. الو، آی تو گوشی نباش، مجبوره تو گوشیش نباشه. نه یعنی ناتیفیکیشناشو نخونه. خب آره واقعا. آقا اینو نگاه کن، ما یه نوع پاک کننده‌ای داریم که به شکل پودر عرضه میشه. خب چیه؟ آلومینیوم با سدیم هیدروکسید NaOH. اینو بچه ها خوب گوش بدن. آره اینو خوب با آب قاطیش میکنن. پس یه بار دیگه، پودر آلومینیوم و مواد لازم، پودر آلومینیوم NaOH با آب قاطی میکنن. چی میده به ما؟ پاک کننده چیه این؟ این نوع پاک کننده بسیار بسیار قوی از نوع پاک کننده خورنده است. این پودر آلومینیوم سرعت واکنش رو میبره بالاتر. چی تولید میکنه؟ گاز هیدروژن. نوشته گاز آ یعنی چی؟ یعنی H2. نام گاز آ رو بنویسید، H2. به شدت اردلان، این واکنش به شدت گرماده، فوق العاده گرماده. آره سرعت واکنشش خیلی بالاست، اون حبابایی که تولید میکنه به شدت هم گرماده. آیا اینپوت پاکوکننده خورنده است؟ بله. دلیل بنویسی. چرا؟ چون NaOH داره. NaOH چیه؟ NaOH باز قویه. NaOH باز قویه. تولید گاز چگونه قدرت پاکوکنندگی رو؟ یه حرکت مکانیکی داره انجام میده. میاد چیکار میکنه؟ میاد اون حبابایی که تولید میکنه، این قلوب حبابی که تولید میشه، این میزنه انگام اصلا میترکونه اون ماده رو که ریخته. یعنی یه حرکت فیزیکی داره انجام میده، انگار داره وقتی حباب درست میشه اینجوری پخشش میکنه. خب بریم، من یه تست هم برای بچه ها کنکور سرسری هم آوردم. دوست داری تست بزنی؟ بزنیم. خب آره، من میگم بریم رو اسید و باز، من میگم بریم رو اسید و باز. بریم، اگه وقت کردیم میایم این تستا رو با هم یه کار میکنیم. موافقی؟ خب بریم. بچه‌ها اسید و باز رو خیلی دوست دارن. خانم، آقا، آقای آرنیوس اولین کسی بود که از نظر علمی اومد اسید و باز رو بررسی کرد. میدونی آقا چیکار میکرد؟ میومد اسید و باز رو میخواست مثلا معرفی کنه، مثلا میگه میخواست بگه این اسیده. از کجا میفهمید؟ شت، میریختش تو آب. همه رو میریخت تو آب. آره میگفت آقا اگر اینو ریختی تو آب هاش مثبت تولید کرد اسیده، او هاش منفی تولید کرد بازه. دارن مینویسن دیگه، نه اردلان چک نمی کنیم بچه ها رو بنویسن یا نه؟ بنویسید بچه ها، دست در نکنه، خیلی تاثیرگذار بود. نه ولی بچه ها چیز خب آره بنویسن، خودش حیفه، اینا رو بنویسن. یه بار دیگه اینو میریزیم تو آب، اسید و باز آرنیوس. این مثلا یه چیزی که نمیدونیم، میریزیم تو آب، حله هاش مثبت تولید کرد، چیه؟ دمت گرم. حالا اینو ریختیم تو آب، مثلا یه چیز دیگه، هاش منفی تولید کرد، این چیه؟ بازار نوسته، دمت گرم. آقا خانوم یه نکته دیگه، قالب اکسیدهای فلزی و اکسیدهای نافلزی یا اسیدن یا بازن. حالا کدومشون اسیده کدوم بازه؟ اکسیدهای نافلزی هم خیلی هم به صحبتمون الان ارتباط داشت اتفاقا. اکسیدهای نافلزی غالبا اسیدن. همین الان کربن دی اکسید تو هوا پره، اکسیدهای گوگرد پره، اکسیدهای نیتروژن پره، همه این اکسید نافلزیه دیگه، درسته؟ تو هوا بارون میاد، میگن بارون اسیدی اومده. چرا؟ چون اینا وقتی آب میاد حل میشه، اینا اکسیدهای نافلزی ان، احسن هاش مثبت تولید میکنه. پس قالب اکسیدهای نافلزی اسیدن و اکسیدهای فلزی بازن. اینو میبینی اردن همیشه ها چون این از فکرم راه نمایی دیدن برای کاهش میزان اسید بودن خاک بهش چی اضافه میکنن؟ آهک اضافه میکنن. آهک چیه؟ CaO.
آقا اکسید چیه؟ فلزی. پس چیه؟ باز. یه سوال. جان. مثلا خیلی جاها دیدی مثلا حالا خوب هم نیست گفته بشه ولی برای کرونایی ها برای خاک کردنشون آهک بزن. اون آهک به خاطر اسیدیه نیست. آهک رو که میزنن حالا برای کرونایی ها یکی از دلایل اصلیش اینه که آهک رو وقتی میزنن به صورت پودر دیگه، پودر رو که میپاشن اون سریع واکنش میده و نمیذاره یه سری از میکروب ها و اون ویروس ها تکون بخورن بیان بالا. آره به خاطر سنگینیش و به خاطر اینکه واکنش پذیری زیادی هم داره. آقا یه چیزی رو من خدمتتون عرض بکنم، دوستان عزیز دقت داشته باشید. یکی از نکات مهم، دست شما درد نکنه، ولن باشه یا سبز؟ ولن باشه. دست شما درد نکنه. آره یه لحظه. آقا خانوم اینجا رو نگاه کن، ما یه بحثی داریم توی اسیدها و بازها که بسیار بسیار مهمه و شکلیه که توی کتاب درسیت هم هست. ما ملاک قدرت اسیدیمون آقا ملاک قدرت اسیدی ما اردلان جان نه به تعداد هیدروژنه، نه به مثلا خورنده بودنشه، نه چیه؟ درجه یونش که با آلفا نشون میدن و ثابته یونش که با کانشون میدن. حله ما میخوایم کلید واژه بگیم به بچه ها دیگه. آقا خیلی دم شما گم سپاسگزارم. متشکرم. آقا خانوم درجه یونش یا آلفا قیافش روشه، اصلا میگه درجه یونش. یعنی مثلا اردن من انقدر مولکول داشتم خب کلش یونیزه شد، یعنی درجه یونش چی بود؟ خیلی زیاد بود. مثلا بیا یه مثال بزنیم. من همیشه این مثال میزنم برای بچه ها. دو تا ظرف داریم، مثلا چه میدونم 1000 تا هاش اف توی میریزم، 1000 تا مثلا هاش بی آر توی میریزم. بعد یه تایم نگاه میکنم میبینم مثلا 999 تا اینا عدده من دارم آفره هاش مثبت و بیار منفی تولید شده حدودیه، یه دونه هاش بی آر مونده. یعنی چی میفهمم؟ چقدر یونشش زیاد بوده. 999 تاش یونش پیدا کرد، یه دونش هاش بی آر مونده. اینجا چی؟ نگاه میکنم مثلا سه تا دونه، نه اینقدر نمیشه هر دران، سه تا شده هاش مثبت و مثلا اف منفی 997 تا هاش اف مولکولش مونده. کدوم آلفاش بیشتره؟ راستیه بیشتره. این آلفاش میشه چی؟ سه تا به کلش که 1000 تا بوده، این آلفاش میشه چی؟ 999 تاش به روی 1000 تا بوده. حواستون باشه بچه ها، آلفا یعنی یونیزه شده به کل، یونیزه شده به کل. نه دیگه نمیتونه باشه طبیعتا. بسیار عالی. خب این از این. پس ملاک قدرت اسیدی به این صورت. ما یه سری اسیدهایی داریم بچه ها، خوب گوش بدید، ما یه سری اسیدهایی داریم که آره الان میگم. ببین مثلا یه هاشه آی داریم ما، میشه هاشه مثبت آی منفی. خب اینو اگر کا براش بخوام بنویسم که کا آ معمولا نشون میدن یعنی ثابت یونش، میشه بنویس غلظت تعادلی فراورده ها به روی ضریب استوکیومتری. میگم چی گفتم یه بار دیگه، غلظت تعادلی فراورده به توان ضریب استوکیومتری، همینو گفتم نه؟ بله. به روی غلظت تعادلی واکنش دهنده به توان ضریب استوکیومتری. میگه آقا یعنی چی؟ میگم ببین سه تا سطر برای این میخوام واسه تعریف کنم، همین الان اسید و بازو میخوام با این روش حل کنم. آقا من ام و لا ریختم تو لحظه اول هیچی نداشتم، موافقی؟ بله. با توجه به ضریب هاشه‌ای که ضریبش یکه، چون داره مصرف میشه میشه منفی 1x، میشه مثبت x، میشه مثبت x. چرا؟ چون داره تولید میشه. چرا 1x؟ چون ضریبشون یکه. اردلان جمع اینا MMNH x x x اینا میشه لحظه تعادل. حله؟
پس من برای رابطه کا باید لحظه تعادل‌ها رو بنویسم. یعنی غلظت تعادلی هاش مثبت به توان یک در آ منفی به توان یک به روی هاش آ به توان یک. این میشه رابطه کا. اوکیه، باش کار داریم. ما هر چی کا بیشتر اسید قوی تر. چرا؟ از کجا میگی ترکیان؟ برای چی داری میگی؟ بابا جان اگه کا بیشتره صورت بزرگتره دیگه، کتو کلوفتره دیگه، درسته؟ اگه صورت بیشتره طبیعتا یعنی یونشش هم بیشتره، یعنی یونشش هم بیشتره. خب این از این. بازم یه صفحه باز کنم من؟ دو همونه چه باز کنی چون باید بچه ها میخوایی بذاریم. پس بذار یه دونه بیشتر باز کنم چون اونو باز کردم تموم شد. آقا من اسیدهای ضعیفم و مثلا متانویک اسید HCOOH، اگه اردلان اسیدم ضعیف باشه فلشم دو طرف است. مثلا آره، مثلا به بچه‌ها سوال میدن میگن چی نمونه سوالش هست الان حل میکنی، میگه آقا یونش متانویک اسیدو بنویس، خب معادلشو بعد دو طرفه بکشی. حالا توی استیک اسید، توی آلکانویک اسیدها، کربوکسیلیک اسیدها کدوم هیدروژن هیدروژن اسیدیه؟ اونی که متصل به اکسیژنه. HCOO یه بار منفی بله باشه مثبت. حله؟ خب اما این اسید ضعیف بود، اما اسید قوی مثل چی؟ مثل HCl یونشش چیه؟ کامله، یه طرف از فلش هاش مثبت. الان مثلا اگه برگرده بگه 10 مولار از این دارم، چون یونشش کامله کلش میشه هاش مثبت سی ال منفی. چون یونشش کامله آفرین، ضریب سکونتیشون یک، کلش میشه هاش مثبت سی ال منفی. باز ها هم همین داستانه، باز های قوی هم همین. پس یه مرور بکنیم با درجه یونش بیشتر اسید قوی تر، کای ثابت یونش بیشتر اسید قوی تر. اگر اسید قویه رسانه الکتریکیش هم بیشتره، اسید قوی رسانه الکتریکیش بیشتره. آقا اسیدها رسانه الکتریکی دارن، بازها رسانه الکتریکی دارن، حالا متفاوت هم با هم، قویهاشون رسانه الکتریکی بیشتر، ضعیفاشون رسانه الکتریکی کمتر توی اسیدها و بازها. اما موادی مثل شکر، مثل قند، مثل اتانول، اینا که توی آب مولکولی حل میشن، تو مولکولی حل میشن، اصلا اینا رسانه الکتریکی ندارن، بهشون میگن غیر الکترولیت. حله؟ خب حالا نمیای اینجا پیش ما. آقا بریم سراغ سوال. میگه چی؟ میگه بازها، الان جان من این تو بگو، بازها با ثابت یونش کوچیک الکترولیت آفرین ضعیف شمار میان. چرا؟ چون داره میگه ثابت یونشش کوچیک، یعنی کاش کوچیکه. احسنت. آقا درستی نادرستی ها چک کنیم با هم دیگه. میگه در شرایط یکسان رسانه الکتریکی 1/10 مولار هیدروفلوریک اسید، من برای بچه ها بنویسم هیدروفلوریک اسید HF اسید ضعیفه، میگه کمتر از محلول 1/10 مولار هیدروکلوریک اسیده. راست میگه، هیدروکلوریک اسید اسید قویه. راست میگه، رسانه الکتریکیش کمتره. بله. آقا رنگ کاغذ پهاش خوراکته، رنگ کاغذ پهاش در محلول باریوم اکسید، بچه ها باریوم اکسید اکسید فلزه، پس باز رنگ کاغذ پهاشو آبی میکنه نه قرمز، زیرا این ماده اسید آرنیوسه، باز آرنیوسه. چرت و پرت گفته بود. میگه در شرایط یکسان دما و غلظ و غلظت، غلظت آره این ویرگولشو نذاشته، هر چه ثابت یونش یک اسید بیشتر باشه، اگر ثابت یونش اسید بیشتره یعنی اسیدمون رفقا قوی تره، پس پهاش محلولم کمتره. الو پهاش هرچی کمتره اسیده، پهاش هرچی بیشتره بازی شکل میشه. اه. بریم بعدی، بعدی رو یه 20 ثانیه روش نگاه کنیم من آب بخورم بیام.
آها نه تو کتابشون نیومده ولی باید بخونه. ولی بخونن بهتره. یعنی ما بهشون میگیم. آره دقیقاً. فن بزنن رو تر رو. ما میگیم بهشون. ولی الان که دیگه نیاز ندارم به اون. پس جای دیدن نیازه بخونم. نه دیگه. اصلا اگه از پوهاش برن نمره بهشون نمیدن. چون نبوده تو کتاب. هوپیتال خیلی قاعده با عالیه. قاعده حالا مشتبه صورت در صورت مشتبه مفتش و مفتش که این هم نمیتونی استفاده کنی. همه حد را اکثر حد را خب حل میکنه سرس بلوگور رو بگر رو حد ولی نمیذاره تر را. آره دیگه هوپیتال ولی چک میتونن بکنن باش دیگه. آره خود بچه ها حالا این کار انجام میده. آره همیشه یه ایرانی میتونید که باخ نمیده. نه سوخ نمیده. خرج و پر نداره. حالا داشتم من تو سر کلاس ها میگفتم به بچه ها میگفتم این دو سالی که بچه ها آنلاین بودن خوبیش این بود که کار گروهی خیلی پیش رفتی هم. ببین یه جوری به خدا با وبکم 6 تا وبکم باز میکردی کار خودشو میکرد. دیسکورد به خدا من نشته بودم از دیسکورد استفاده هم میشه بکنی. یعنی تو دیسکورد با هم دیگه صحبت نه بابا حالا این که گفتی من نمیدونم چیه ولی خیلی کار جالبیه من یعنی چی؟ تو بازی؟ آه تو بازی؟ که چطه میتونی یه سری گروه ها بسیسی با هم دیگه صحبت داشته باشی شیر کنی تصویر استدا حالا مثل اپهای دیگه هست ولی خب یه مدار شبه آه ولی بلی میگم قشنگ الان مثلا بچه ها نگاه میکنیم 6 تا وبکم واسه شروشن میکنن کار خودشون میکنن یه حرفات شیر و کاری نداره که تقلب کردنش. ولی حالا کاری ندارم بچه ها. واقعا تقلب کردن آخر سال خیلی اذیت کننده است. یعنی نهایی اذیت میکنه. بعد کنکور رو میخواد چیکار کنی؟ آره دیگه. آقا بریم اینو نگاه کنیم. دوست من رفیق من. الو. آقا من اگه دقت کنم اردلان جان کاه اینو نگاه کارو نگاه کن. کدوم کاش کوچیک‌تره؟ این ده. آفرین. 10 به تا منفی 10. خیلی کوچیکه. این 10 به تا منفی 4. پس این کوچیکه چون کاش کوچیکه اسید ضعیف تر. آفرین آفرین دقیقا این اسید قوی تر. حالا قوی نیست ولی قوی تر. دم شما گرم مرسی. اردلان میگه کدوم اسید قوی تره؟ دو تا کا داده به هم دیگه چک میکنم کدوم اونی که کاش آفرین اونی که ثابت یونشش باز بله فرم میکنسید یا جوهر مورچه هم بهش میگن هاشکوه. توضیح دهید در دمای 25 درجه پهاش محلی 1 مولار کدوم اسید؟ فعلا اصلا محاسبه نمیشه لازم نیستا این امتحان نهاییه. گفته توضیح دهید در دمای 25 درجه پهاش محلی 1 مولار کدوم یکی از این اسیدا بیشتره؟ اون اسیدی که آفرین یه بار دیگه میگی اینو دمت گرم. پس یعنی الان اینجا کدوم پهاشش بیشتره؟ اونی که اسید ضعیف‌تریه. یعنی چی؟ های سی ان هیدروسیانیک اسید. خب بریم حتما بچه ها ببینید من امسال میگم یعنی یه فنی اومدم بزنم به خاطر اینکه حضوری شده و امتحانه بچه ها جان حل. ما تا 5-6 دقیقه دیگه رو اسید و باز هستیم بعدش میریم فصل دو. فصل دو خیلی جذاب و باحاله. آره 4 تا تست میاد ازش. خیلی هم بحث جذابیه. بچه‌ها خیلی با اون بیشتر حال میکنن تا اسید و باز. حالا ما خودمون هم نمیزدیم. یعنی سوالا اینجوری میگیرن که اذیت. هی داره این بچه‌ها رو داره رفیق نواب. عمر رو بزنید. تستارو. بریم. میگه در 200 میلی بچه ها اینو گوش بده خانم آقا 200 میلی لیتر محلوله 200 میلی لیتره در دمای اتاق نیم نه ببخشید 500 مول پتاسیم هیدروکسید وجود داره. غلظت هر کدوم از یون های هیدروکسید و یون هیدرونیوم. من یه یاداوری بکنم برای بچه ها. ما یه بحثی داریم رفقای من اینجا رو نگاه کنید. من تو همون صفحه سفید خودم که باز کردم براتون مینویسم نکاتشو. صفحه تموم شده. خب
یادتون باشه بچه اینو حتما تو نکاتتون بنویسید. هاش مثبت در او هاش منفی میشه 10 به توان منفی 14. یادتون باشه پهاش میشه منفی لوگ غلظت هاش مثبت. اینا نکاتیه که باید بلد باشی، حتما بنویس. اگر پهاشو بهت داده باشه 10 به توان منفی پهاش میشه غلظت هاش مثبتت. بسیار بسیار کار آمده این. خب میگه چی؟ میگه 0.05 پتاسیم هیدروکسیده. آقا اگر 0.05 پتاسیم هیدروکسیده یعنی کا او هاشه، کا او هاش باز قویه، کا مثبت او هاش منفی میده. هر چقدر کا او هاش داشته باشیم به همون مقدار او هاش منفی داریم. 0.05 ام مولار میشه 0.05 مول به روی 200 میلی‌لیتر. من 200 میلی‌لیتر رو با اجازه شما میکنمش 0.2 لیتر. 0.2 لیتر چون به لیتر باید بنویسم دیگه. الان اینو چیکار میکنی؟ تقسیم میکنی؟ 0.2 یه بار دیگه به هم میگی. من 0.2 احسنت. منفی 2 و منفی 2 راه حل بهتر نداری؟ موافقی الان یه کاری بکنیم؟ پایین مخرج رو توی 5 ضرب کنیم، صورت هم توی 5 ضرب کنیم. اینو توی 5 ضرب کنی میشه 1، اینو توی 5 ضرب کنی میشه 25. میشه 25 ضرب. این بهتره نه؟ 0.25 مول بر لیتر. این چیه؟ این غلظت کاهاشه، یعنی 0.25 مول بر لیتر. اینه، اینه رفقا. الو، چون قویه کامل یونش براش اتفاق میفته. چون قویه کامل یونش براش اتفاق میفته. کاهاش یه باز قویه، پس هر چقدر من کاهاش دارم همون مقدار اوهاش منفی دارم. خیلی مهمه نکته. پس غلظت هاش منفی یعنی هیدروکسید به دست میاد. میگه هاش مثبت چی میشه؟ میگم هاش مثبت در او هاش منفی میشه 10 به توان منفی 14. او هاش منفی رو که دارم 25 صدم، یعنی 1/4. هاش مثبت هم میشه چی پس؟ میشه چند؟ میشه 4 ضرب در 10 به توان منفی 14. این از این. یه چند تا سوال دیگه حل بکنیم و بعدش فصل 2 رو شروع کنم. آقا میگه هیدروکلوریک اسید دارم، هیدروفلوریک اسید دارم، نور زیاد، نور کم. چرا رسانه الکتریکی در محلول هیدروکلوریک اسید بیشتره؟ چون یون بیشتر تولید میکنه، چون اسید قوی تریه، چون هاش مثبت بیشتره، چون یونشش بیشتره، یونش بیشتر. میگه بدون محاسبه تعیین کنید پهاش کدوم محلول کمتره؟ اسید قوی تر. کی؟ HCl، هیدروکلوریک اسید. هیدروکلوریک اسید. کدوم یکی از این موردها، یک یا دو، رابطه بین ثابت تعادل این دوتا اسید درست گفته؟ صد درصد کای آی HCl از HCl بیشتره. خب پس همینه دیگه. یک. دمت گرم. آقا بریم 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 بریم. دوستان. بچه ها. اینو حل بکنیم. اینو تون تون بگیم. آقا میخوای یه کاری بکنیم؟ دوست داری جواب تشریحی اینا رو دونه دونه برای بچه‌ها من فایلشو بدم بهت؟ یه سری سوال دارم که حل نمی‌کنم. آره خوبه که بچه‌ها بتونن استفاده کنن. آقا اینو نگاه کن. آره کامل اینم نده به بچه‌ها. من کامل برای شما با سوال تشریحش رو می‌رسم. خواهش. کدوم اسید قوی‌تره؟ اونی که ثابت یونشش بیشتره. کدوم یکی بیشتره ثابت یونشش؟ احسنت. هاش اف. چرا؟ چون ثابت یونشش بیشتره. در دما و غلظت یکسان رسانه الکتریکی کدام اسید کمتره؟ اونی که ضعیف‌تره. پس هاش سی ام. هاش سی ام. خودش سوال خرداده اینا. میگه در شرط یکسان ۱.۲۵. من بعضیشو نگم مثلا این 1.5 نمره. در شرط یکسان یادت سال پیش چقدر تطابق داشت؟ لیلایی یادته.
یعنی من اومدم همون موقع یاد بشه با من تماس گرفتی شما فرداش چند نمره تطابق بود بعد عینه گذاشتیم تو پیج دیگه. آره دقیقا. در شرط یکسان سرعت واکنش فلز منیزیم با کدوم یکی از اینا بیشتره؟ اردلان با کدوم سرعتش باید بیشتر باشه؟ احسن، اون که اصلی قوی تریه. با کدوم؟ هاشف. یه شکل دارم من چون تو کتاب درسی یهو مثلا شکل واکنش تونتون داده چون اون اصلی که قوی تره واکنشش بیشتره. خب بریم جلوتر، بریم یه دونه مثلا سوال مسئله‌ای هم حل بکنیم برای بچه‌ها. میگه اگر غلظت تعادلی یون هیدرونیوم خب در محلول آشابان 1000 مول، یعنی این میشه چی؟ غلظت هاش مثبت و ثابت یونش کارو گفته چی؟ این کا په هاش این محلول خواسته. آقا غلظت هاش مثبتو میده، په هاشو میخواد، په هاش میشه چی؟ منفیه لوگاریتم 10^-3 میشه چند؟ 3. 10^ منفی لوگ 10^-3 میشه 3. غلظت تعادلی اسید هاش آ را در این دما محاسبه کنید. یعنی چی؟ یعنی ام منهای ایکس رو میخواد. میگه آقا چجوری می‌نویسی؟ میگم این شکلی. هاش آ ما رابطه سه سطحی به بچه‌ها یاد دادیم. بچه‌ها میتونن بچه‌ها بیان توی کانال و استفاده کنن ازش. ما ام مولا ریختیم، هیچی از این نداریم. منفی ایکس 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 ام منهای ایکس هرچی دادم یونش داشته. آره ببین اردلان منفی x بر... اولا منفی میذارم برای واکنش دنده، منفی 1x میذارم چون ضریبش یکه، برای اینا مثبت میذارم چون داره تولید میشه مثبت، یک ضریبش رو میذارم چون ضریبش یکه. خب این میشه لحظه تعادل اردلان. کارو بهم داده چند؟ 1.8 ÷ 10^-5. قبول داری که الان اینجا هاش مثبت رو بهم گفته 10^-3؟ این هم همون 10^-3 دیگه، ایکس ایکس دیگه. نه؟ داره. کا میشه چی؟ داره. چرا دیگه با این برابره، اینم برابره، اینم همون 10^-3. آره هیجه زبد 10^-6 مساویه با دقیقا دقیقا. اگه مثلا این هاش مثبت ضریبش 2 بود میشد مثبت 2x. آره. مثلا 2 میگم آفرین. دقیقاً. حالا بچه‌ها یه کنکوری و همچنین بچه‌ای که میخوام برای امتحان آماده بشن اینو خوب گوش بدن. اگر کا میخوای بنویس تو این رابطه، اگر کا از 10^-4 کوچیک‌تر بود که هست، از x کنار m صرف نظر میکنم. حالا ام به دست میاد. آره حالا من یه چیزی بگم، از من اصلا سوال نخواسته امو به دست بیار، غلظت تعادلی رو خواسته، یعنی اصلا اینو خواسته بود، اینو بگیریم زد. موافقی؟ خب حالا اینم که دارم من، این میشه چی؟ 10^-3/2 10^-6. قبول داری که این با این ور ساده میشه؟ 1/18 میگه نه؟ 1/18. خب این از این، بریم جلوتر. آقا اینو شما بگو، گفته چی؟ گفته غلظت یون هیدرونیوم برابر با انقدره، په هاش چقدره؟ په هاش مساویه با منفی لوگ 3^-10^-4 میشه 4 ÷ 0.5. چرا نیم؟ چون بچه ها باید بلد باشن لوگ 2, 3, 5, 7 چه بنویسیم بچه ها؟ بله لوگ 2 ÷ 3 لوگ 3 ÷ 0.5 لوگ 5 ⅞ لوگ 7 ۸۵ حله؟ خب اردلان چی شد؟ معادله یونش استیک اسید دیدی؟ گفتم میده به همون استیک اسید چیه؟ ضعیفه CH3 COOH چون ضعیفه دو طرفه CH3COO یه بار منفی علاوه هاش مثبت. آقا درصد یونش خواسته،
خوب گوش بده اینو خانم آقا، درصد یونش خواسته ازم. درصد یونش یعنی آلفا میشه غلظت هاش مثبت به روی ام یعنی کل. پس آلفا ضرب درصد هم میخواد چون درصد خواسته. پس آلفا درصد میشه چی؟ غلظت یون هیدرونیوم که 3 ضرب در 10 به توان منفی 4 به روی غلظت کل که 5 ضرب در 10 به توان احسن ضرب در منفی 3 کلش هم ضرب در 100. یا عدد حساب نکنیم دیگه. بریم 6 دهم. آره 6 دهم ضرب در 10 به توان. آره بله. بریم بعدی. بریم اینا همه شو حالا آره دقیقاً بله. آقا ما یه بحثی داریم، بحثتون هم برای فصل بعدی اوکیه، نیم ساعت دیگه اوکی دیگه 25 دقیقه شدیم. چون فصل یک و بچه ها خیلی گیر دارن هر الان دو رو باز باش اوکی ترن. ببین اینو یا یه نمونه رو اول حل کنم. میگه عدد اکسیدش کربن در کلروفروم مایع برابر با 3 است، آیا درست یا غلطه؟ CiCl3 من ساختار لوئیس رسم میکنم. آموزش اینم باز بچه‌ها میتونن برن توی کانال ببینن. من یه تری دارم حالا خودم توی کانال گذاشتم که بچه ها حتما اگه همراه بشن به اون موضوع اردنان به شدت به دردشون میخوره، یعنی امتحانشون که هیچی هلش کن. و این طرح چیه؟ پشت سر هم ادامه داره. آقا یه سری بچه ها گفته بودن که حالا خوش سحنه صحبت میکنه نمیذاره ما گوش بدیم، ما یه سری گذاشتیم که شما دستتون بیشتر جلو ببرید دیگه. نه بابا این حرفا چیه؟ اون بچه‌ها گفتن؟ آره بچه‌ها گفتن که اگر میشه بذارید بیشتر درس رو پیش ببرید. ما هم که عامل دانش آموز عزیزی بابا شما که تو که خود طرفدار دانش آموزه همش هی به ما گیر میدی میگی آقا ای اینو بگو بگو بیشتر بگو فلان بگو. الان من میخوام ادوکسیشن حساب کنم چیکار میکنم؟ یه دقیقه بچه خوب گوش بدید. با ساختار لوئیس چه شکلی حساب میکنم؟ میگم مرحله کربن میخوام حساب کنم. یکان شماره گروهش 4 منهایه الکترون های نسبت داده شده بهش. آقا بین کربن و هیدروژن کدوم نافلستره؟ کربن. این پیونده رو مال خودش میکنه. بین کربن و کلور کدوم نافلستره؟ کلور. کلور مال خودش میکنه. کلور هیچی نمیده به کربن، ولی هیدروژن مجبور شد دیگه پیونده رو بده به کربن. آفرین. شعار منهای دو میشه چی؟ مثبت دو. این گفته بود چند؟ غلط. اون دو تا بینشونه دیگه. آفرین. این هر پیوند اینجا که میبینیم دو تاه. این از این. بریم. میگه الکتروشیمی من میخوام سوال دیگه تونتون حل کنم. موافقی؟ نوعی سلول گالوانی که شیمیدان ها برای گذر از تنگنای تامین انرژی بچه ها و آلودگی هوا کردن داره داغونمون میکنه مجبور شدن بسازن چیه؟ سلول سوختیه. سلول سوختیه. من یه چیزی بچه ها راجع به سلول سوختی براتون بنویسم. من که نمیتونم کامل بیام اینجا براتون دونه دونه همین الان بررسی کنم. نیم واکنش کاهش و اکسایشش که میتونم بنویسم. نیم واکنش اکسایش میتونی قشنگ اینو بنویسی. H2 دو تا هاش مثبت دو تا الکترون خیلی به دردت میخوره. نیم واکنش کاهش الان هر جا اکسایشه این رمزه رو از زمان داشته باش. هر جا اکسایشه اکسایش الف آنود اکسش الف آنود. هر جا کاهشه کاهش کاف کاتود کاهش کاف کاتود. حله حالا کارش داریم. ما تو چیزم خودم یادمه که دو اکسند و کاهندم قاطی میکردم با این اکسایش و کاهش. الان بررسی میکنم دقیقا. هر کی اکسایش میابد نقشش کاهنده است، نقشش برعکسه.
کسی که اکسایش یافته کاهنده است، کسی که کاهش یافته اکسنده است. حالا الان بررسی میکنم، نگران نباشید بچه. الان کاهش رو ببینید، او دو هاش مثبت به علاوه الکترون میشه هاش دو. اینو باید درش بنویسی یا اینو باید درش بنویسی نیمه کن، بعد موازنش هم خودت انجام بدی یا فراورده های نهایی در سلول سوختی واکنش کلی سلول سوختی چیه؟ دو تا هاش دو به علاوه او دو میده دو تا هاش دو. فراورده نهایی چیه؟ بخار آب. و این سلول توانه ذخیره انرژی شیمیایی را ندارد. آره بنویسن بهتره. آقا نمیتونه مثل باتری سیو بکنه. هاش دو او دو وارد میشه، سیو هم نمیشه، پس ذخیره نمیشه. خب از جمله ویژگی‌های لیتیوم که سبب شد در از آن در ساخت باتری دکمه استفاده شه کم بودن چگالی و زیاد بودن این صفرشه، این درست نادرستیه. غلط. بچه‌ها چرا از لیتیوم استفاده کردن؟ چون چگالیش کم و ای صفرش هم کم. این چرت گفته، بی خود کرده گفته. قبول داری؟ خورندگی آهن در محیط تصمیم میزان بیشتری رخ میدهد. بله میزان بیشتری رخ میدهد. خورندگی آهن میزان بیشتری رخ میده. اینو نگاه کن، من ترکیبی سوال آوردم دیگه، میخوایم قشنگ بچه ها را بیفتن. بازده اکسایش گاز هیدروژن در سلول سوختی سه برابر بازه سوزاندن هیدروژن در موتور درون سوزه. بله اینو یادتون باشه بچه ها، توی سلول سوختی بازده سه برابره، 60%. اینو نگاه کن. گفتی شما نقش کاهنده اکسنده رو ببینیم با هم دیگه. آقا اینجا کروم بچه یه دقیقه نگاه کنید، کروم بوده عدد اکسایشش دو چون دوباره مثبته، کروم شده سه چون عدد اکسایشش چون بارش سه بار مثبته، دو شده سه یعنی زیاد شده عدد اکسایشش دیگه، یعنی اکسایش نقشش کاهنده. خودش اکسایش آفرین نقشش کاهندگی داره. احسن. الان اینجا SN بوده دو، SN شده صفر، عدد اکسایشش اومد پایین، پس یعنی کاهش یافته، نقش اکسندگی داره. بغل دستیش میشه واری کرد. احسن. آقا گفته SN دوباره مثبت، خب نقش کاهنده داره. غلط، اکسنده داره. میگه جسمی که آبکاری میشه به قطب مثبت باتری متصل میشه. آقا یه نکته بگیم ما بچه‌ها، یه دقیقه نگاه کنید تو فرآیند آبکاری، اگر این نقره است مثلا، این یه دونه کلیده، خب من میخوام یه باتری بزنم به این. نکته مهم توی فرآیند آبکاری، ببین هی داریم کلیدی صحبت میکنیم، تو فرآیند آبکاری قطب منفی رو میزنن به اون فلزی که قراره آبکاری بشه. مثلا اینو من میخوام آبکاریش کنم، خب قطب منفی باتری رو میزنن به این. بس این گفته قطب مثبت اولت. آقا بریم سراغ اکسایش کاهش، موافقی؟ آلومینیوم به حالت آزاد اومده، اینو باید بچه‌ها خوب بلد باشن. آلومینیوم به حالت آزاد اومده صفره. Al2SO4C تو ترکیب کلن آلومینیوم رو دیدی؟ سه. صفر شده سه، ادوکسیشش شده زیاد شده، پس یعنی اکسایش نقش کاهنده. حالا این ور سی یو تو اینجا بوده دو، سی یو اینجا رفته شده صفر، به حالت آزاد اومده، ادوکسیشش کم شده، یعنی کاهش نقش اکسنده. گونه اکسنده کاهنده رو گفته تعیین بکنید که تعیین کرد. بچه‌ها اگه یکیشو تعیین کنن خب میتونن اینو استنباط کنن که اون یکی حتما برعکس اینه. دقیقاً. بله. نیازی نیست حتما چک کنن، یکیشو که مطمئن بودن بعدی هم به دست میاد. دقیقاً همینه. بله. یه دونه‌شو به قول شما چک کنن کاهنده بشه، اون یکی میشه اکسنده. آقا میگه کدام گونه قوی‌ترین اکسنده است؟ رفقای من خوب گوش بدید، این نکته خیلی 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 مهمی که میخوام بهت بگم. معمولا یه جدول ای صفر بهت میدن،
یا جدول ای0 رو بهت نمیدن، ای0 رو بهت میدن. خب این نکته همین الان دارم بهت میگم، قطعا میبینیش تو امتحانت. اردلان عزیز، سمت راستیا، آقا سمت راست یعنی این گونه ها، این ذره یعنی این گونه ها، حله گونه سمت راست یعنی AG CU ZN MG، فقط کاهندگی براشون عنوان میشه. یعنی دانش آموز بیخود میکنه بخواد بگه اکسندگی این با این تو هر جدول، تو اصلا ببین هر جدولی هر کدومو که بر اساس کاهشی مینویسن، سمت راستی ها فقط کاهندگی عنوان میشه. هر چی میایم پایین‌تر کاهندگی قوی‌تر میشه، کاهنده بیشتری میشه. حالا این بر سمت چپیا فقط اکسندگی ملاکه. یعنی من میتونم بگم آجی یه بار مثبت از سیو دوبار مثبت اکسنده تره، سیو دوبار مثبت با زد ان دوبار مثبت اکسنده تره. هستش توی کانالم گذاشتم اینو، هزار بار گفت، یعنی تکرارم کردم. خانم آقا یه دقیقه به من خوب گوش بده، از پایین به بالا اکسندگی چی میشه؟ بیشتر میشه. توی راستی ها از بالا به پایین کاهندگی بیشتر میشه. حالا یه نکته بهت بگم اردلان، الان داره میگه کدوم گونه قوی ترین اکسنده است، کی میشه؟ آجی بار مثبت، یعنی آجی یه بار مثبت. حالا یه چیزی راجع به EMF صحبت میکنه، حله میگه EMF کیو بگو، ZNCU رو بگو، قبول داری؟ آفرین آفرین، میگه ZNCU رو بگو. اول اصلا بچه ها خوب گوش بدید، رفقای کنکوری من خوب گوش بدید، واکنشی میتواند انجام بشود توی این سری ای صفرا که راست پایین با چپ بالا بشه. بابا چی داری میگی؟ راست پایین با چپ بالا، اگه داره میگه ZNCU یعنی ZN با CU دوباره مثبت میتونه واکنش بده. راست پایین یعنی کاهنده قوی تر، چپ بالا یعنی اکسنده قوی تر. نکته کنکوری ها نمیشه، انجام نمیشه. نکته کنکوری گفتم ها. یه بار دیگه، تو جدول این صفرا چه واکنشی میتونه انجام بشه؟ راست پایین با چپ بالا. مرتب اول باید بنویسن ها، این صفرش از مثبت به منفی باید مرتب باشه. نمیتونه با هیچکی واکنش، آفرین، با هیچکی واکنش نمیتونه. مثلا ام جی دوباره مثبت با هیچی نمیده، ام جی دوباره مثبت هم زیرش هیچی نداره، نمیتونه دقیقا. خیلی نکته باحالی بودا. حالا ای ام اف چیه؟ ای ام اف میشه ای صفر کاتود منهای ای صفر آنود، درسته؟ آقا من بین سی و زد ان آنود و کاتود از کجا بفهمم؟ کجا اردلان؟ اونی که ای صفرش بین دوتا گونه، اونی که ای صفرش کمتره اون آنوده، کمتره آنوده یعنی زد ان آنوده. سی یو چیه؟ کاتود. پس یعنی سی یو منهایه، یعنی سی و چار صدم منهای هفته و شیست صدم. ای ام اف قطعا مثبت باید در بیاد، منفی در اومد چرت و پرت نوشتن، غلط نوشتن. یک و یک میشه؟ یک و یک میشه، بله آقا دمت گرم. میگه اردلان په، بدون محاسبه تعیین کنید سلول گالوانی ساخته شده از کدام دو فلز موجود در این جدول بیشترین مقدار ولتاژ رو تولید میکنه. جان من تو بگو خودت. سلول گالوانی دو فلز موجود در این جدول بیشترین مقدار ولتاژ رو تعیین میکنه. آره. به نظرت کیو کی؟ الان نکتهش رو گفتم. گفتم راست پایین با چپ بالا. درسته؟ میشه مثلا پایین پایین با بالای بالا هم باشه. آره چرا نه؟ آفرین دقیقاً. الان بیشترین ولتاژ اتفاقاً بیشترین اختلاف ای صفر دیگه ام جی با آجی بار مثبت، ام جی با آجی بار مثبت، راست پایین چپ بالا میتونه واکنش بده. من یه دو سه تا سوال دیگه حل میکنم بعدش هم بحثمون تمومه. آقا اگر شما جان 10 دقیقه دیگه، 10 دقیقه نام شما یعنی. آقا خانوم اگر شما اینو ببین، این آهنه، اگر تو با روکش SN اینو روکش SN زدی بهش میگن حلبی، اگر روکش ZN زدی بهش میگن گالوانیزه،
خب میگه الان این آهن چه نام دارد؟ نگاه کن با ZN و FE زده، پس چیه؟ گالوانیزه. میگه به چه علت از این ورقه در ساخت ظروف استفاده نمیشه؟ چرا بچه ها؟ چون ظروف غذایی. من یه یادآوری بکنم در مورد ای صفر. ببینید ای صفر اف ای از زد ام بالاتره. تو فکر کن یه ظرف ماده غذایی داری، آقا خانم اینو نگاه کن، مثلا درش هم بسته است، دور تا دور این زد ام دیگه. خب اگر یه تیکه از این بپره، چون یه تیکه از این بپره زد ام ای صفرش کمتره، گفتم آنود برای اون ای صفرش کمتره اتفاق میفته دیگه، میاد چی میشه؟ بله نه خیلی هم عالیه، چون این اگه اتفاق بیفته زد ان اکسیدش براش اتفاق میفته، زد ان میشه زد ان دوباره مثبت بله دو تا الکترون اکسایش کاهش. و بازم برای چیه کاهش؟ اینجا من بنویسم، میتونم بچه اینو اینا رو بنویسم، اما اگه اینجا این اتفاق بیفته اف ای اکسایش میابد، اکسایش کاهش باز هم برای O2 در کنار H2 به علاوه الکترون میده OH منفی. خب میگه اگر خراشی در سطح این نوع ورقه اتفاق بیفته نیم واکنش اکسایش رو بنویس. نوشتم اگر یه تیکش بپره زد این اکسایش پیدا میکنه. آقا من بحثم رو میبندم اردنان جان، من بحثم میبندم، به سوال بچه ها میخوام جواب بدن. خیلی بچه من سوال ها رو بکنم. چیزی گفته کاتودان چیه؟ هر جا اکسایش اتفاق میفته آنوده، هر جا کاهش اتفاق میفته کاتوده. یه سلول گالوانی هم بگم من به بچه ها، موافقی؟ بله. حالا شما سوال های بچه ها رو بپرس، من یه سلول گالوانی هم براشون رسم کنم. البته میگم پادکستش بچهای عزیز، دوستان عزیز، من دارم باز تکرار میکنم توی پیج اینستاگرام من سینا.ترکیان بودش دیگه، سینا.ترکیان. خب اردنان میدونی چرا هی دارم اینو میگم؟ چون تو کانال داریم این کارو انجام میدیم برای بچه‌ها، یعنی داریم نکات همین سلول گالوانی که الان میخوام بکشم، خب تو کانالم کاملا فیلمش هست. یه سری بچه‌ها گفته بودن که وقت کمه یا هر چیز دیگه، من خواستم به بچه‌ها بگم که الان چقدر بوده؟ الان 70-80% 70-80% آره. یعنی کاملا اگه بچه خودش بخواد اصلا خودش هم چیزی نخونده باشه، هم چیزایی که الان تو لایو گرفته رو بخواد حالا دیده بذارم که ما میذاریم راحت 80% بقیش هم دیگه بذار برم یاد به خود دانش آموزان دیگه، و اینکه خب در کنارش خود بذارم میذاریم برای بچه هایی که بخواهم بله دستایی بیشتر داشته باشن. شما هم دیگه قول داده بودید که با جواب این رو دعا بدید. بله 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 با جواب شما اینا رو میرسونم هشنگ حالشو ببری. خب من سوالای بچه‌ها رو تا دارین شما میپرسی من دارم گالوانی رو میکشم، شما بپرس. ثابت یونش بهتره یا درجه یونش بهتره؟ میخوام بخرن هم ثابت یونش تعیین کننده است هم درجه یونش، یعنی هر دوتاشون اسید و ملاک اسیدی برام. بابا جون من دارم الان میگم اردلان، میگم اصلا غمت نباشه، من دارم الان میگم دیگه، میگم این کاری که میخواییم انجام بدیم برای شما، یعنی این مجموعه زحمت کشیده لطف کرده این تایم رو برای شما در نظر گرفته، و ما از اینجا بعدش هم که ولت نمی کنیم. از بچه سال گذشته بپرسی چقدر اردلان رفتیم خدا حکیلیش، ولت نمی کنیم. ولی دارم میگم تو کانال برو، تو پیج اینستاگرام برو، اونجا تو کانال من بارگذاری میکنم. بفهمید اوهاش منفی رو. خب بله. ببین اینه هاش مثبت در اوهاش منفی میشه 10 به توان منفی 14. هاش مثبت رو به دست بیار بذار تو این فرمول، اوهاش منفی به دست میاد. میگه میشه اون ای سفر رو تو جدول یه بار دیگه توضیح بدید؟ اون جدول یه بار دیگه توضیح میدم. اوکی خب
این گالوانی رو بدیم آقا. بچه من حالا به خاطر اینکه شما از این سوالات داری اینم برای که من امروز یه حالی به شما داده باشم یه دار یه 10 دقیقه دیگه حالا وقت میدارم الان شما سوالات رو بپرسید حالا استاد لطف کنم جواب بدم من ممنون شما میشم خواهش میکنم یه سری سوالا بود در بچه ها شما اینو حالا توضیح بدید من اینو توضیح بدم گالوانی خیلی گیره بچه هاست حل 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 آقا این گیر خیلی از بچه‌هاست ببینید دو تا دونه محلول داریم یه دیواره متخلخل داریم این وسط دیواره متخلخل کارش اینه که یون‌ها رو جابجا بکنه ما محلول ZnSO4 داریم خود تیغه Zn محلول CuSO4 داریم خود تیغه Cu یه دونه از اینجا سیم هم به هم وصل کردیم Zn به خاطر اینکه E0ش از Cu کمتره کاهنده تره پس اکسایش برای Zn اتفاق میفته واکنشش رو نوشتیم یعنی اینجا Zn ها اینجوری میفتن قلوب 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 میفتن توی محلول Cu دوباره مثبت میره اونور میره به این سمت الکترون رو دریافت میکنه من 3 همواره به بچه ها میگم شما هم لطفا بنویسید همواره الکترون از آنود به کاتوده همواره همواره کاتیون به سمت کاتوده همواره آنیون به سمت آنوده آقا آنود کجاست؟ اردلان هر جا اکسایش آنوده هر جا کاهشه کاتوده الکترون از آنود به کاتوده این جهت حرکت الکترون تو دیوار متخلخل چه اتفاقی میفته؟ کاتیون Zn دوباره مثبت میره به سمت کاتود SO4 دوباره منفی چون آنیونه میاد به سمت آنود به میگن چی؟ میگن سلول گالوانی حالا واکنش کلیش میشه چی؟ Zn به علاوه Cu دوباره مثبت میده Zn دوباره مثبت به علاوه Cu اگه دقت کنی به واکنشه بچه ها تو تیغت هم نگاه کن هی قلوب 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 Zn دوباره مثبت داره وارد محلول میشه Zn جرمش کم Cu جرم زیاد غلظت Zn دوباره مثبت من زیاد میشه غلظت Cu دوباره مثبت من کم میشه کل سلول گالوانی سلول گالوانی شیمیایی به الکتریکی انگار داری باتری میسازی یه بار دیگه میگم بله اینم بگم بچه ها توی گالوانی قطب منفی آنوده قطب مثبت کاتوده توی گالوانی پخش میکنه و عبور میده اردلان آقا گوشین کن اینجاست اینو نگاه کن میشه یه دقیقه اینجا رو خاموش کنی؟ دم شما میگم چه فضایی آقا میتونی اردن یه ذره اون برای نمیشه گرفت اون برای که اون برای ببین میخوام اینو بهت بگم نور رو میبینی داره عبور پیدا میکنه آره اگه میشه ببین نور عبور پیدا کرد دیدی نور عبور کرد درسته؟ بله نور پخش میشه یعنی چی؟ بیایم رو من بیزحمت همین کارو یه لیوان شیر بریز چرا قوه گوشی تو بنداز توش دیگه نور عبور پیدا نمیکنه اینور دست نمیبینی انگار اردلان اومدی شیره رو روشنش کردی آره. نور پخش میکنه یعنی این حله بله. آقا ما هستیم در خدمت با سوال بچه ها چی شده؟ اسید و باز قوی رو میگه خب میگم میشه طبقه بندی کنید برامون بله ولی که دیگه افتاده دوست آنزیم مهمتر یا دما؟ دما یا آنزیم دار نمیتونی اردلان اینا رو قیاس بکنی با هم دیگه درصد میتونی بگیری آره
من اسیدهای قوی رو به ترتیب می‌نویسم. چیز کجاست؟ قلمت؟ نمی‌دونم. اینا اینجاست. این اسیدهای قویه. اسیدهای ضعیفم بالایی ها قوی تری نشونه دیگه. آش اه. جنبالی فصل یک هست نه بادتا فصل دورم گفتیم درست و سر؟ بله. و در به احکاف پرسیدم. خب نرسیدیم بگیم به احکاف تو. ولی بله بله ببین من کامل اردلان توی ببینید خب یه چیز واقعی ببین من اولا که واقعا بگم واقعا دم بچه‌ای که اولا که قدر شناسن من واقعا میگم دمتون خیلی گرم چاکرتونم کوچیکتونم خیلی بچه‌ای قدر شناسی که واقعا دانش آموز ببین میگه آقا یک ساعت اومدم آقا یک ساعت اومدم 4 تا نکتم یاد گرفتم دمشیم خوبه. من اولی که واقعا تشکر بکنم از این بچه‌ها دمشون خیلی گرم دایرکت که میان واقعا برای بچه‌ها می‌کنیم یعنی نگاه جمعه همون و ما اومدیم بدون هیچ چیزی که حالا بخواد باشه دقیقاً براشون لایو گذاشتیم و سوالاتشون رو جواب دادن حتی یه ذره هم بچه‌ها یه نمره‌ای کسب کنن که از این لایو باشه دقیقاً عالیه. بعد یه چیزی من بگم هر دلم به شما ببین ما میایم تو این یک ساعت و نیمه میگیم آقا یه تونتون بگیم و این به درد دانش آموزی هم میخوره که ببینید اون دانش آموز هم یه فیدبکی داشته باشه یه بکی قبلی داشته باشه آره. این مثلا آفرین یهو مثلا آقا اینو مثلا آره. چیه خیلی عجیب غریبه مثلا تو یک ساعت و نیم توقع این که کلشو بخوایم درس بدیم که نیستش دقیقاً. ولی خب حالا پیش گفت ایسف چیه درسته مثلا من حالا بگم من اینو به بچه‌ها این قولو بهشون میدم توی کانال خودم از همین هفته کامل ویدیوها پادکست ها یعنی قشنگ برای به درد امتحان نهاییشون میخوره امتحان ترم اولشون میخوره جمع‌بندی کامل فصل 1 و 2 یعنی نمونه سوال های مختلف یعنی به نظر من دانش آموزی که بتونه اون پادکست ها رو ببینه این فیلم هم دیده باشه این قمر فوتن چیه لایو رو دیده باشه به نظرم کامل میتونه این نمره خوبو بگیره. آقا یه سوال من بپرسم بله ای صفر رو گفتن استاد من سریع میپرسم وقتی بچه‌ها رو میگه ای صفر رو گفتن انرژی پتانسیل توضیح نداره ای صفر برای روحاشو که گفتن از چه رو به دست بیاریم گفتیم عدد اکسایش رو کاهش چطور به دست بیاریم عدد اکسایش و عدد کاهش رو توی اون الکتریکی که میکنم سی یو رو و آره رو حل کرده. من یه دونه مثال دیگه بگم اینو ادوکسش مثلا شما ادوکسش مثلا میخوای متان رو به دست بیاری کربن رو توی متان به دست بیاری من میام مثلا کربن رو میخوام آدم با استفاده از ساخت میز میخوام میگم یکان شماره گروه کربن میشه 4 منهای الکترون های نسبت داده شده بهش بین کربن و هیدروژن کربن نافل سر پیوند مال خودش میشه هر پیوند هم دو تا الکترون دیگه میشمارم الکترون 2 4 6 8 میشه منفی 4 خب دیگه یه لحظه هیدروسیانی کسی دقیق ترینه؟ ضعیفه خیلی ضعیفه هیدروسیانی های سیان ضعیف ترینه دیوار متخلخل اردلان کارش اینه که یونها رو جابجا میکنه کاتیون رو میبره به سمت کاتود آنیون رو میبره به سمت آنود نمیذاره دوتا محلول با هم دیگه قاطی بشن بعد یکی دیگه سلام این لایوها رو یکی برکافت رو پرسیدم میذارم تو کانالم بعد نوشتن که واکنش رو باید حفظ کنیم اوزش کاش بله بله اون واکنشی که نوشتم مهم‌ها رو بعد حفظ بشه. مثلا بگی که جواب تایپ شده‌شو بفرستن بعد حتما از قشای مثبت هاش مبادله کننده خب آره خب سلول سوختی رو میگه. خب فقط هاش عبور می‌کنم یا الکترون هم عبور نه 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 فقط هاش مثبت. قشای مبادله کننده پروتون خب. فقط یون هیدرونیوم عبور میده. اوکی الکترون آزاد رو یه بار میگم توضیح بدید استاد.
الکترون آزاد ندارن اصلا بچه ها تو؟ ندارن. الکترون آزاد یعنی چی؟ منظورش چیه از الکترون آزاد؟ نمیدونم، فقط همون دو سه بارم الکترون آزاد رو توضیح میدین. الکترون بچه ها یادتون باشه همبارم از آنود به کاتود میره. برخواست رو گفتم چی یه دونه کوچولو اشاره کنی چی هست مادیات؟ تو کانال فیلمشو میذارم، فیلمشو اصلا واسه خود شما هم میفرستم بذارید توی کانال خودتون. خوبه؟ چون نکته داره زیاده به خاطر همین دارم، چون خیلی از بچه‌ها هم رفتن یه ذره بی‌انصافیه. بازهای قوی هم بازهای قوی هم میشه هیدروکسید فلزهای گوره 1 و 2. ام و ایکس رو به دست می آوردیم. آره. ببین من گفتم که اگه مثلا من یه اسیدی دارم به نام هاش آ یونشش هاش مثبت آی منفیه، ما میگیم اگر ما ام مولار تو لحظه اول داشته باشیم فراورده ای نداریم. چقدر تغییر کرده؟ چقدر یونش یافته؟ ایکس تا یونش یافته، چون ضریبش یکه، یک ایکس، چون داره مصرف میشه منفیه یک ایکس. این هر چون داره تولید میشه ضریبش یکه، مثبت یک ایکس، مثبت یک ایکس. جمع این دوتا سطح با هم میشه لحظه تعادل.